اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. قل یا ایها الکافرون، ای پیامبر بگو ای کافران، لا اعبد ما تعبدون، آنچه را که شما می پرستید من نمی پرستم، ولا انتم عابدون ما اعبد، و آنچه را که من می پرستم نیز شما نمی پرستید، ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد، و نه من پرستشگر آنچه شما پرستش کرده اید خواهم بود و نه شما پرستشگر آنچه من می پرستم خواهید بود. لکم دینکم ولی دین، بنابراین آیین شما برای خودتان و آیین من برای خودم.